تو این ویدیو بچه ما بخش اول همونجور که میدونید برای ابزارهای بیزینس اینتلیجنس تو استپ اول ما باید بریم یه دیتا ایمپورتینگ داشته باشیم، حالا چه از فایل باشه چه از دیتابیس باشه. حالا ما فعلا قدم اول رو میریم جلو. قبل از اینکه فایل یا دیتابیس یا ایمپورت بکنیم که بریم روش ETL رو انجام بدیم، خب باید یه مقدار تو محیط خود پاور بی صحبت بکنیم، چون وقتی که شما وارد میشید مستقیما وارد بخش ویژوالایزیشن میشید و خب شاید دیتایی که تو بخش ویژوالایزیشن وارد میکنید چندان چیز درستی توی ایمپورت کردن نباشه و اشکالاتی وجود داشته باشه توی دیتا. برای همین ما باید بریم وارد بخش پاور کوئری بشیم. من تو ویدیو قبلی بهتون گفتم دو تا نرم افزار جدا داریم در قالب یک پاور بی آی و باید بریم اول اونجا ایمپورت ها رو انجام بدیم، ETL چون اونجا اتفاق میفته تو بخش پاور کوئری ادیتور. بریم با هم دیگه نرم افزار در موردش صحبت کنیم. من امیر هنرمندم. تو این ویدیو قراره در مورد خود بخش رفتن به بخش پاور کوئری صحبت بکنیم، بخشی که خیلی خیلی مهمه، حتما باید خیلی توش حواستون باشه. بخشیه که کامل شما میتونید ETL رو به صورت کاملا تخصصی روی دیتا هاتون پیاده سازی بکنید. خب برای بخش اول ما وقتی شما بچه نرم افزار رو باز میکنید و از بلنک ریپورت استفاده میکنید وارد چنین محیطی میشید. بچه شما میتونید از همین جا هم دیتا ایمپورت بکنید برای اینکه ما جلوگیری کنیم از اون خطاهایی که توی ایمپورت به وجود میاد یا دسترسی خیلی بیشتری داشته باشیم واسه کلینزت کردن، پری پروسسینگ، ETL داده هامون، باید بریم سمت پاور کوئری ادیتور. ولی خب اینجا هم شما نگاه کنید، برای شما منابع داده‌ای گذاشته که شما میتونید استفاده بکنید از گت دیتا هم که استفاده کنید مو رو بزنید دوباره یه کادری باز میشه. شما به صورت کاتگورایز شده چه فایلی باشه چه دیتابیسی باشه، تمام دیتابیس ها رو داره. مایکروسافت فابریک رو داره که خب برای خود مایکروسافت هستش، پاور پلتفرم، آژور ها، سرویس های آنلاین مثل گوگل انالیتیکس و توی یاددار هم که شما میتونید از وبش استفاده کنید، مثلا اطلاعاتی که روی وب وجود داره. خب تو بخش اول من میام از فایل استفاده میکنم، میخوام ببینیم چه تفاوتی داره و دیتامون رو میایم فراخوانی میکنیم. خب سمپل سوپر استور وقتی کانکشن رو میزنید خب میره وصل میشه به اون فایلی که دارید، یک فایل اکسل سمپل سوپر استور هستش. جداول رو براتون میاره. به این صفحه میگن صفحه نویگیتور. تو صفحه نویگیتور شما میتونید یک دیتا پریویو داشته باشید، میتونید آپدیت بکنید یا رفرشش بکنید. از اینجا هم اگر رفرش رو بزنید کل جداول رو رفرش میکنه. اگر جدولی اضافه کردید اینجا باید رفرش بکنید. اگر دیتایی اضافه کردید به جدولتون از این بخش باید رفرش کنید. وقتی روش تیک رو که میزنید نگاه کنید اینجا یک لود داره، یک ترانسفورم دیتا لود میکنه توی ویژوالایزیشن. ترانسفورم دیتا میگه میبرم تو بخش پاور کوئری ادیتور. خب چه کاریه ما اینجا این کار انجام بدیم؟ میریم دقیقا از بخش ترانسفورم دیتا این کار رو با هم دیگه انجام میدیم. خب پس تو بخش اول من باید برم تو محیط پاور کوئری ادیتور برای اینکه بتونم دسترسی داشته باشم به ETL داده ها و اون شیپی که میخوام به دیتام بدم و به راحتی بدم بهش و انجام بدم، چون اونجا ابزارهای خیلی بیشتری وجود داره. خب من اینجا اینو کنسل میکنم. دقت بکنید از تب هوم بخش کوئری ترانسفورم دیتا رو باز میکنید. یه بخشی ترانسفورم دیتا، یه بخش دیتا سورس ستینگز که خب من دیتا سورس ستینگز رو حتما براتون توضیح دادم، تو بخش بسیار مهمیه.
میریم توی بخش ترانسفورم دیتا، بازش که میکنیم بالا رو دقت کنید نوشته پاور کوئری ادیتور، ابزار الان به صورت توسی کم رنگه چون من دیتایی رو وارد نکردم، ایمپورت نکردم، ولی همین اجازه نمیده که از این ابزارها استفاده بکنم. نیو سورس داره که نیو سورس رو کلیک میکنید، مو رو میزنید، دقیقا همون صفحه ای که دیتا شما میخواستید ایمپورت بکنید رو براتون میاره به صورت کاتگورایز شده که میتونید سرچ هم انجام بدید. خب من از فایل میام، گزینه اکسل ورک بوک روش کلیک میکنم و دیتا سامپل سوپرستورم رو اوپن میکنم، همون صفحه نویگیتور باز میشه و من اینجا میتونم انواع دیتا هایی که یعنی جداولی که روی اون دیتا ست هم وجود داره رو ببینم، تیک هر کدوم رو که بزنیم برامون میاره. اینجا رو دقت کنید دیگه چیزی به عنوان اینکه ترانسفورم دیتایی وجود داشته باشه نیست، فقط یه اوکی هست و یه کنسل. پس ما جای درستی اومدیم واسه ایمپورت کردن دیتامون. اگر این ویدیو برات کارآمد بود ممنون میشم لایک، کامنت و سابسکرایب رو فراموش نکنید.